این سوزن تنبوره. سوزن تنبور یه دسته چوبی داره، یه قسمت نگهدارنده سوزن و خود سوزن رو داره. همونطوری که توی تصویر میبینی سوزن تنبور به شکل یه قلابه که نوکش تیزه و این قلاب یک سمتش بازه و این پیچ در جهتی هست که سمت باز این قلاب قرار داره. ما به وسیله باز و بسته کردن این پیچ میتونیم سوزن رو از داخل این دسته خارج کنیم یا وارد بکنیم. قسمت جلو و پشت سوزن توسط این پیچ به ما نشون داده میشه. خیلی مهمه که بتونیم سوزن تنبور رو خیلی محکم توی دست نگیریم و مدام اونو به اطراف بتونیم بچرخونیم. بنابراین خوبه که به این صورت یکم توی دستتون تمرین کنید با سوزن. برای تمرین یه تور رو داخل کارگاه انداختم و داخل نگهدارنده قرار دادم. این پیچ به من نشون میده که جهت باز قلاب سوزنم به کدوم طرفه. وقتی سوزن رو داخل تور میکنم باید به قسمت پشت سوزن یه فشار وارد کنم و بکشمش بیرون. توی این شرایط به هیچ عنوان سوزن من به پارچه یا تور من گیر نمیکنه. شما هم حتما این تمرین رو انجام بدید تا دستتون را بیفته. پس جهتی که پیچ هست قسمت جلو و باز این قلاب سوزنه. ما وقتی سوزن رو میبریم داخل کار یه فشار رو به عقب باید بدیم تا بتونیم قلاب و در واقع سوزن رو از تور یا پارچه خارج کنیم. ببینید اگر که رو به عقب فشار ندیم این قلاب گیر میکنه به تور یا پارچه ما، ولی به محضی که رو به سمت عقب خلاف جهت این پیچ در واقع به این شکلی فشار کوچیک وارد کنیم و بکشیم بیرون، سوزن به راحتی از کار خارج میشه. من از نزدیکترم براتون فیلم گرفتم تا متوجه موضوع بشید. این قلاب باز برای اینه که ما نخو بتونیم داخل سوزن بندازیم و اگه این فشار رو به عقب نباشه قطعا قلاب ما به پارچه یا تور گیر میکنه. اگه محکم بکشیم حتما پارچه رو پاره میکنه. این تمرین رو روی تور و روی پارچه نازک حتما چندین و چند بار انجام بدید تا دستتون آماده شروع دوخت باشه. ببینید من اینجا یه پارچه آستری بسیار نازک هم داخل کارگاه انداختم. مجدد بهتون نشون میدم که اگه اون فشار رو به عقب نباشه سوزن من به این صورت به پارچه من گیر میکنه. اینجا چون پارچه است بهتر میتونید متوجه بشید که منظور من چیه. این جهت جلوی سوزنه و این جهت پشت سوزن. موقعی که سوزن میخواد خارج بشه یه فشار رو به عقب میدیم و اونو خارج میکنیم. به همین راحتی میتونیم با سوزن تنبور دوختمون رو شروع کنیم. بعد از اینکه آشنایی کامل با سوزن تنبور پیدا کردید و این تمرین رو انجام دادید شروع دوخت براتون خیلی راحت تر میشه. توی ویدیوهای بعدی آموزش قدم به قدم دوخت با سوزن تنبور رو داریم. یادتون نره حتما چنل رو سابسکرایب کنید.